یه اصطلاحی هست میگن right person, right place, right time. یه آدمی در یک زمان خیلی مناسبی در جای خیلی مناسبی قرار گرفته، آدمی که این مهارت‌هایی داره که شاید در شرایط دیگه اونقدری هم خواهان نداشتن، ولی در اون شرایط خاص، در اون مکان و زمان خاص خیلی به این مهارت‌ها نیاز بوده. یکی از مشهورترین کسایی که این بهش میخوره این قصه، ناپلئون بناپارت، کسی که در بحبوحه انقلاب فرانسه رشد کرد، انقلاب فرانسه رو تصاحب کرد به یک معنی، بعضی از مهمترین آرماناش رو عملی کرد یا برای همیشه تثبیت کرد اصلا، و بعضی از دستاوردهای انقلاب رو هم کلاً از بین برد. تبدیل شد به اولین امپراتور فرانسه، جنگ‌های بسیاری کرد، سرزمین‌های خیلی زیادی رو برای فرانسه تصاحب کرد، فرانسه رو خیلی بزرگ کرد و در آخر هم بدون اینکه هیچ کدوم از اون سرزمین‌ها در اختیار فرانسه بمونه، در اسارت دشمنانش در جزیره دور افتاده از دنیا رفت. تو این ویدیو میخوایم یک سرکی بکشیم به زندگی ناپلئون بناپارت تا جایی که امپراتور فرانسه شد. ناپلئون معروف ترین فرانسوی تاریخ که به یک معنی خیلی سختگیرانه فرانسوی هم نبود، اصلا متولد فرانسه هم نبود. ناپلئون اینجا به دنیا آمد، در کورسیکا، جزیره‌ای در مدیترانه که اون موقعی که ناپلئون توش به دنیا آمد در جنوا بود، یکی از حکومت‌های ایتالیایی قبل از اتحاد ایتالیا، و اصلا می‌خواست از اونها هم جدا بشه، می‌خواستن مستقل بشن. خانواده ناپلئون هم اتفاقا جزء استقلال طلبان بودن، جزء مبارزان استقلال بودن، یا حالا تجزیه طلبان. اگه همدل باشیم معمولاً میگیم استقلال طلبان، اگه نباشیم میگیم تجزیه طلب‌ها بودن. نتیجهش ولی عملاً دور از هم نبود خیلی. اینا می‌خواستن جدا بشن. حتی یک جمهوری خودخوانده هم اونجا اعلام کرده بودن، ولی فرانسه آمد و اینجا رو گرفت و دیگه شد مال فرانسه. در همون سال تولد ناپلئون این اتفاق افتاد، یعنی ناپلئون در این جزیره‌ای که به دنیا اومد اون موقع اینجا فرانسه نبود. خانواده‌اش هم اون فاز مبارزه استقلالشون رو نگه داشتن. قبلا جلوی جمهوری جنوا داشتن این قصه رو، الان جلوی فرانسه. مادر ناپلئون معروفه که در حالی که حامله بود پا به پای بقیه چریک‌ها در کوه‌ها و دره‌ها داشت تعقیب و گریز می‌کرد با نیروهای فرانسوی. اینا داشتن با نیروهای فرانسوی می‌جنگیدن. ناپلئون هم میگیم، من در این ویدیوها ناپلئون میگم اونطوری که در فارسی معمول تره، درستش ناپولیونه، تازه اونم ناپولیون بناپارت بوده مثلا، ولی اون چیزی که ضبط معمول ناپولیون بناپارت، همونطوری که دایجان ناپلئون میگفت توی سریال دایجان ناپلئون و ما بهش میخندیدیم. مگه ناپلئون چه گناهی کرده بود که اونطور به خاک سیاهش نشونده؟ یعنی من میخندیدم که البته اثر نادانی بود، مثل خیلی چیزای دیگه که بهش میخندیم بعدا میفهمیم که چون نمیفهمیدیم میخندیدیم. درستش همون ناپولیون بود، ولی خلاصه چون همیشه به فارسی ناپلئون میگیم، ما هم اینجا ناپلئون میگیم. ته قصه هم اینه که استقلال خواهان موفق نمیشن، این جزیره میشه جزء فرانسه و این آدمایی که حتی فرانسه نمیتونن صحبت کنن، خیلیاشون میشن اون موقع فرانسوی. فرانسه نمیتونن صحبت کنن، چی صحبت میکنن؟ ناپلئون خودش مثلا از بچگی زبون خودشون رو یاد گرفته بود، با زبون خودشون صحبت میکرد. کتابم که زیاد میخوند به ایتالیایی میخوند. دو تا چیز میگن خیلی دوست داشت، یکی بردن رو خیلی دوست داشت، یکی کتاب خوندن رو دوست داشت. بردن و برنده شدن انقدر براش مهم بود که تو همون بچگی کارش خیلی وقتا به دعوا و جرزنی و این چیزا میرسید. همین مثلا میل شدید به بردن هم شاید در بزرگسالی حالا جهتشو یه جای دیگه پیدا کرد که مهارت و اراده و انگیزه و سخت کوشی و ایناش همه رفتی جایی که اونطوری براش اون همه پیروزی آورد، ولی این میل به بردن از اول توش بود. چیز دیگری که خیلی دوست داشت خوندن بود. کتاب، تاریخ روم باستان، شکوه فاتحان بزرگ، جولیوس سزار، اسکندر. خانواده اینا هم بعد از این که اینا دیگه فرانسه شدن دیگه تغییر مسیر داد. باباش اومد اصلا رفت خودشو یه طوری رسوند داخل سیستم کرد که اینا برن جز طبقه اعیان فرانسوی. حالا اعیان خیلی بالایی نه، ولی به هر حال اینا تو جزیره خودشون که بودن بعضیشون بد نبود.
نظر طبقاتی. ولی خب فرانسه حالا دنیای دیگری بود دیگه، اینا نسبت به اعیان فرانسه زیرزمین بودن. ولی در مقایسه با بیشتر مردم اون موقع، چه حالا زمان جزیره خودشون کورسیکا چه مردم دیگر در فرانسه، بالاتر بودن و وضع بهتری داشتن. بعدم میخواستن که ناپلئون رو بفرستن فرانسه درس بخونه. درس خوندن به فرانسه هم خب طبعا به زبان فرانسه بود. اول باید میرفت زبان یاد میگرفت، فرستادنش یک مدرسه مذهبی و اونجا زبانش رو یاد گرفت و بعداً هم رفت مدرسه نظام. یعنی تا 9 سالگی که رفت فرانسه به زبان یاد گرفتن فرانسوی رو بلد نبود. فرانسه رو یاد گرفت، منتها میگم مثلا تا آخر عمر لهجهش رو داشت که باعث میشد که حالا مسخرهش هم بکنن و اینا. چند تا چیز هست که ناپلئون رو بهش مسخرهش میکردن، تخفیفش میکردن یه مدت زیادی. یکیش این همینه. حتی بعضیا میگن نه زبان فرانسه رو خوب یاد گرفت، نه خیلی شیفته فرهنگ فرانسوی شد تا آخر. در جوانی اصلا همچنان طرفدار این بود که کورسیکا از فرانسه مستقل بشه. یعنی خیلی جالبه، داریم درباره مشهورترین فرانسوی تاریخ صحبت میکنیم، درباره کسی صحبت میکنیم که سالها برای فرانسه جنگید، امپراتوری فرانسه رو به بزرگترین اندازه تاریخش رسوند، نماد فرانسه است الان برای خیلی ها، حداقل از نظر قدرت سیاسی و اینا. و داریم میگیم که این آدم نه تنها متولد فرانسه نبود اولش، بلکه در زبان و فرهنگ و لهجه هم اونطوری که شاید ما انتظار داریم فرانسوی نبود. در 10 سالگی 9 سالگی ولی رفت فرانسه. ولی مهمتر از فرانسه رفتنش بود که رفت مدرسه نظام. ناپلئون نظامی دوست بلند پرواز و جاه طلب حالا رفت وارد کالج نظامی شد، جایی که حالا با پیشینه خانوادگیش هم خیلی مرتبط بود، با روحیه‌اش هم خیلی سازگار بود و تند شروع کرد بالا رفتن. در 15 سالگی از اون مدرسه فارغ التحصیل شد. 1 سال بعدم رفت واحد توپخانه ارتش فرانسه، شد افسر جزء. در چه دوره‌ای؟ دوره‌ور سالهای انقلاب فرانسه. انقلاب فرانسه شاید مهمترین انقلاب تاریخ باشه، اصلا از مهمترین انقلاب‌های تاریخ قطعاً هست. شروعش هم معمولاً میگن با شورش زندان باستیل، با سقوط زندان در 1789. وقتی که این شلوغی شروع میشه، یکی از مهمترین اتفاقات تاریخ اروپا، ناپلئون افسر 19 ساله‌ایه که 4 ساله که آمده در ارتش. و وقتی که این اتفاق میفته و این دو پاره میشه، بالاخره همه آدما در فرانسه انقلابی هن یا جزء سلطنت طلبان و طرفداران حفظ رژیم قبلی هن و اینا، ناپلئون چی کار میکنه؟ اینوری یا اونوری، طرف انقلابیونه یا طرف سلطنت طلباست؟ اولش طرف هیچ کدوم نیست. حواسمون هم باشه تا اینجا هنوز مسئله ناپلئون اصلا فرانسه نیست، مسئله ناپلئون کورسه، همون جزیره خودشونه. اونجا دعوا 3 طرف داره، استقلال طلبان کورسیکا هستن، انقلابیون فرانسوی هم هستن، سلطنت طلبای فرانسوی هم هستن. ناپلئون یه مدتی موضع محکمی نداره بین این استقلال طلبان و تندروترین انقلابی ها در نوسان. دلش البته با آرمان های انقلاب فرانسه هست و نهایتاً هم میره به اینها ملحق میشه، برمیگرده به فرانسه، میره دل این انقلابیون رو به دست میاره، میبرنش توی همون واحد توپخانه ارتش حالا دولت انقلابی فرانسه، رژیم انقلابی فرانسه. و اونجا اتفاقی میفته که دیگه ستاره اقبال ناپلئون شروع میکنه به درخشیدن در نبرد بسیار معروف و سرنوشت سازی به نام نبرد تولون. داستان چیه؟ انقلاب فرانسه پیروز شده، یعنی سر پادشاه دیگه رفته زیر گیوتین، ولی انقلابیون هنوز تسلطشون کامل نیست. ضمن این که سلطنت طلب‌هایی که میخوان برگردن، سلطنت طلب‌های فرانسوی که میخوان قدرت رو برگردونن دوباره به خودشون، الان پشتیبانی خیلی از دولت‌های دیگه اروپایی رو هم دارن، از جمله مثلا انگلیسی‌ها رو. از ترس اینکه این انقلاب سرایت نکنه به جزیره، انگلیسی‌ها هم اومدن، همون انگلیسی‌هایی که سالها و قرن‌ها با فرانسوی‌ها قبلا اصلا جنگیده بودن اینا، حالا اومدن دارن کمکشون میکنن. یه طوری اومدن کمک کنن که رفتن اینا یک شهری رو گرفتن، سلطنت طلبای فرانسوی به پشتیبانی نظامی‌های انگلیسی رفتن و یک شهری رو گرفتن و حالا ارتش فرانسه انقلابی میخواد بره این شهر رو از دست اینها در بیاره. میرن اونجا و اونجا ناپلئون میدرخشه با چند تا تصمیم درست، با موضعش رو خالی نکردن بعد از عقب نشینی اولیه دشمن، با
جمع بودن حواسش، اینا نیروی انگلیس رو که میاد غافلگیر میکنه و غافلگیرش میکنه همه ناوگان مهاجم انگلیس رو میزنه و نابود میکنه و بعدم در حالی که مثلا بقیه واحدهای ارتش انقلابی هر کی رفته این شهر رو بگیره شکست خورده، ناپلئون با یه ستونی از نظامیای ذخیره میره حمله میکنه، شهر رو میگیره و یه زخمی هم حالا تو این نبرد برمیداره که بیشتر از این که درد و ناراحتی براش بیاره سرمایه سیاسی براش میشه. خیلی این نبرد تولون مهمه در مطرح شدن اسم ناپلئون. شهرتش از همینجا به گوش روبسپیر میرسه که از رهبران انقلاب آدم خیلی مهمیه در این سالها در سیاست فرانسه و بعد از این نبرده که ناپلئون میشه ژنرال و بعدم میشه فرمانده توپخانه و اصلا از در یکی از مهمترین لشکرهای ارتش فرانسه معروف به ارتش ایتالیا، آرمی آف ایتالی، که اینجا بوده از قرن 16 هم در این مرزهای جنوب شرقی فرانسه، مرزها با سرزمین ایتالیا بوده، این میره اونجا و مستقر میشه. بعد از اینجا بعد دیگه دوره رشد ناپلئونه. ناپلئون هنوز خیلی جوونه ولی دوباره میره توی نبردهای دیگری. توی داستان تاریخ فرانسه گفتیم دیگه، وقتی که انقلاب میشه مدام این حکومت جدید فرانسه همچنان که در داخل درگیری‌های انقلابی هست، در مرزها هم همش جنگ داره. جنگ‌های حالا دفاعی هست، جنگ‌های حمله‌ای هم هست، چون واقعا هم اروپای مقداری آشوب شده. نگرانی هست در این خاندان‌هایی که قرن‌ها دارن در اروپا سلطنت میکنن که این وضعیت انقلابی سرایت نکنه به جاهای دیگه و از این طرف انقلابیون هم میخوان که این وضعیت سرایت بکنه به جاهای دیگه. اتفاق بعدی که خیلی مهمه در شهرت ناپلئون نبرد روز 13 واندمیر. یک سری تاریخ‌های مربوط به دوره انقلاب فرانسه هست، من تلفظم هم احتمالاً تو همه اینا خیلی اشتباهه. اینا اسمای عجیبی دارن، اسمایی دارن که به گوش ما خیلی عجیبه، به خاطر اینکه اون موقعی که اینا انقلاب کردن در فرانسه گفتن انقلاب دیگه همه چی باید عوض بشه، تقویم هم باید عوض کنیم. تقویم گرگوری مسیحی رو مثل بقیه چیزهای دیگه مسیحی گفتن باید بره کنار، تقویم انقلابی باید بیاد جاش. هفته دیگه نداریم، هفته ها مثلا میشه دهه، هر سال نمیدونم 10 ماه اینا. بعد حالا خلاصه اینا برگشت، بعدن اینا خود ناپلئون که اومد اینا رو برگردوند. ولی خلاصه یه سری این اسم سختایی که یه سری اسمای معروف تاریخ فرانسه مال اون دوره به خاطر این میاد که اسم تاریخ‌ها به اون تقویمه، از جمله این برومر یا واندمیر. اینا از اون ماه‌های اون موقع هستن، یعنی که آخرش ایر داشت انگار، یعنی تو پاییز بودن. خلاصه این روز 13 واندمیر، این تاریخ مهمی شد برای فرانسه و تاریخ مهمی شد برای ناپلئون، روز مهمی شد برای ناپلئون به خاطر اینکه این روزی بود که در پاریس سلطنت طلبها شورش کردن و خیلی تلاش جدی کردن که رژیم انقلابی رو بر بیاندازن و یه مقدار اولش موفق هم شدن. نیرو جمع کردن، حمله کردن، پارلمان خیلی نزدیک بود که اوضاع از دست انقلابیون خارج بشه. ناپلئونی که تازه از جنگ برگشته بود اینجا آمد در نقش ناجی انقلابیون ظاهر شد. آمد و قیام سلطنت طلبها رو، طرفداران سلطنت رو سرکوب کرد. سرکوبم نه با سلاح سبک و شهری و اینها، با توپ جنگی آورد وسط پاریس به کشتار طرفداران بازگشت سلطنت. همین ناپلئونی که 6 سال پیش اصلا تو جریانات انقلاب غیب شده بود، هیچ مشارکت خاصی در جریانات انقلاب نداشت، خیلی هم جوان بود، تو زد و بند و بازی‌های سیاسی هم نبود، منتها الان با یک ترکیبی از هوش و جاه طلبی و بیرحمی شد یکی از مهمترین چهره‌های سیاسی فرانسه و ناجی انقلاب. یک نقطه خیلی مهمیه این در زندگی سیاسی ناپلئون و در تاریخ فرانسه. و مثلا اینجاست که میگیم ناپلئون آدم مناسب بود در زمان درست، در جای درست. همه چی به دردش خورد و اینم به درد اون شرایط خورد و تونست که بیشترین بهره رو ازش ببره. و اینجا دیگه میشه گفت دوران پرآشوب انقلاب تمام شد و فرانسه شروع کرد کم کم رفتن به سمت ثبات، چون تا اینجای انقلاب فرانسه خیلی از همه نظر آشفته بود، سیاسی، اجتماعی، اقتصادی. مشکل با سلطنت طلبها یا اونطوری که اون موقع میگفتن ضد انقلاب یه مشکل بود که حالا اینا پشتیبانی انگلیس رو هم داشتن، حمایت انگلیس هم داشتن. این مشکل بزرگی هم بود ولی تنها مشکل نبود، حتی شاید بزرگترین مشکل هم این نبود. انقلابی‌ها خودشون چند دسته بودن، تندروها میانه‌روها رو زدن کنار، عصر وحشت شروع شد و هر کسی رو که باشون مخالف بود میکردنش ضد انقلاب و میبردن زیر گیوتین.
خیلی از رهبران انقلاب فرانسه اینطوری گردن زده شدن. همونجا بود که میگفتن انقلاب فرزندان خودشو میخوره، از همینجا آمد. از این طرف خشونت انقلابی بود، از این طرف میل این انقلابی‌ها بود برای اینکه همه چیز رو عوض کنن. از اون تقویم که گفتیم که تلاش ناموفق بود، یعنی ناموفق بود که بعداً برگرونده شد، تا مثلا سیستم اندازه‌گیری که اتفاقاً در تغییر دادنش خیلی موفق هم بودن، سیستم متریک جا افتاد. دنیای جدیدی واقعاً می‌خواستن بسازن بعد از انقلاب فرانسه. و حالا اینا یه داستان دیگریه که مثلا حالا نگاه کنیم بعد از 200 سال ببینیم که چقدر دنیای دیگری ساخته شد، چقدر نشد، چه تغییراتی کرد، چقدر نکرد. و تغییراتی که می‌خواستن بدن بعضیش خوب بود، تصمیم درست بود، بعضیش هم اشتباه بود. اشتباه هم حالا یه وقت در یه کاری به اندازه مثلا تغییر تقویمه که برگردوندنش نسبتاً کم هزینه است در مقیاس تاریخی، یه وقتایی نه، ابعاد نتایجش دیگه ابعاد فاجعه داره. اینو بگیم یه خورده که متوجه بشیم بعدن که ناپلئون میاد بالا تو چه فرانسه‌ای میاد بالا. سرمست بودن انقلابیون از این ایده هایی که داشتن و دیگه الان مانعی هم برای اجراش نمیدیدن، افتادن به تولید پول در دنیای اون موقع مبادلات عمدتاً با طلا بود و با نقره بود. اواخر قرن 18 هستی. طلا و نقره خب از یه مقداری بیشتر نبود تو دنیا، بر همین از یه مقداری حجمش بیشتر نمیشد. اینها آمدن پول کاغذی چاپ کردن، گفتن هر فرانک کاغذی 1 فرانک طلاست. بعدم برای اینکه رونق بدن به اقتصاد شروع کردن پول ریختن در بازار، پول چاپ کردن و ریختن در بازار و رونق هم آمد. سریع پول آمد دست مردم و مردم هم خرید میکردن. تولید کننده ها دیدن خب بازار کشش بیشتر داره، بیشتر تولید کردن. تولید کننده راضی بود، مصرف کننده راضی بود، جامعه راضی بود، بازار راضی بود، صنعت راضی بود و همه خوشحال بودن تا اینکه اقتصاد شروع کرد روی سفت واقعی خودشون نشون دادن که شما اگه عرضه رو از یه حدی بیشتر بکنی ارزشش میاد پایین. و این همه جا صادقه، از جمله درباره خود پول. فرانک طلا و نقره رو نمیشد هر چقدر که دلت میخواد بریزی توی بازار، چون طلا و نقره محدود بود، ولی پول کاغذی خرج چاپ کردنش بود دیگه. انقلابیون هم میگفتن که این اشراف و لویی 16 و پادشاهی و اینا فاسد بودن. ما که فاسد نیستیم که پول الکی بیاد حیف و میل بشه، ما پول چاپ میکنیم برای رونق اقتصاد، نه برای دزدی خودمون. پول چاپ کردن و رونق دادن و بعدم همه به فنا رفتن. پول چنان بی ارزش شد که میگفتن که باید با فرغون فرانک بار بزنی ببری بتونی مثلا چند تا نون آشغالی بخری. وضع اقتصادی که در سالهای آخر دوره لویی 16 خیلی بد بود فاجعه شد، تا جایی که همون مردمی که چند سال قبل انقلاب کرده بودن که به جای اشراف دولت مردمی بیارند، خوشحال بودن که دولت مردمی و انقلابی آمده سر کار، ریختن چاپخونه پول کاغذی دولت انقلابی مردمی رو آتیش زدن. بعد وضع اقتصاد اینه، وضع جامعه اینه، سیاسی‌ها چیکار میکنن؟ میزنن تو سر کله هم که تو انقلابی واقعی نیستی، تو ضد انقلابی، نه تو ضد انقلابی. مردم از اون ور خشمگین که ما اون لویی 16 رو گردن زدیم، گرسنگی و بدبختیمون بهتر بشه، بهتر که نشد هیچی بدتر هم شده. حالا به این دوره برمیگردیم، ولی این تصویره رو داشته باشید، اوضاع جامعه فرانسه اینه. و اون وقت ناپلئون کجاست؟ در چه کاریه؟ ناپلئون رفته به جنگ. بعد از اینکه در 13 واندمیر سلطنت طلب‌ها رو سرکوب کرده و پارلمان رو نجات داده، حالا شده فرمانده ارتش. بعدم رفته به سمت شمال ایتالیا، چون اتریش هابسبورگ که دیده فرانسه شلوغ بلوغه، رفته اونجاها رو که قبلا در تسلط فرانسه بود گرفته واسه خودش. شمال ایتالیا هم از همون موقع جای ثروتمندتر این سرزمین‌های ایتالیا شمالش بود. میره ناپلئون به سمت ایتالیا، میره ساردینیا که متحد اتریشه، بعد شروع میکنه حمله به اتریش، میره لومباردی رو میگیره، میره جنوبتر، میره ونیزی رو میگیره که 11 قرن بود مستقل بود، کسی نتونسته بود فتحش کنه. و تو این پیروزی‌ها هم غنیمت میگیرن، هم غارت میکنن، هم روحیه میگیرن، هم اهمیت سیاسی پیدا میکنن کم کم ناپلئون و نیروهاش. وقتی که درباره نبوغ نظامی ناپلئون صحبت میکنیم یا میشنویم میخونیم که خیلی در تاریخ معروفه، یا درباره توانایی‌های رهبریش میبینیم که صحبت میکنن، از همین جنگ‌های اول نمونه میارن. بسیار بسیار زیاد از همین جنگ‌های اول حرف برای گفتن داره. وقتی از این جنگ‌ها برمیگرده پاریس، انقدر دستش پره از همین جنگ‌های با هابسبورگ و اتریش و گرفتن ایتالیا و اینا، انقدر دستش پره که دیگه ناپلئون قهرمانه، محبوبه. میره سطح اول قدرت و شروع میکنه با یک آدم بسیار مهمی به نام تالیرند
که اون موقع وزیر خارجه فرانسه است نقشه کشیدن برای اینکه خب ما که اینا رو زدیم، هابسبورگو که داشت اونجا چیکار می‌کرد اینا رو گرفتیم و ایتالیا رو گرفتیم و اینا، بریم سر وقت دشمن اصلی. که دشمن اصلی کیه؟ دشمن اصلی بریتانیاست. این تالیرند هم داشته باشه، اینم عجیب آدمیه. قبل از ناپلئون وزیر خارجه بود، در دوره ناپلئون وزیر خارجه بود، بعدن هم رفت همکاری کرد با کشورهای اروپایی که متحد شده بودن علیه ناپلئون. بعدن در فرانسه بعد از ناپلئون هم رفت توی کنفرانس وین شرکت کرد. خیلی شخصیت عجیب و جالبیه این هم. امیدوارم یک روزی دربارش صحبت بکنیم. خلاص ناپلئون میاد با این تالیرند شروع میکنن فکر کردن برای حمله به انگلیس. یه مدتی برنامه‌ریزی هم میکنن ولی میبینن که نه، از پس نیروی دریایی بریتانیا نمیتونن بر بیان، پس بیخیال حمله مستقیم میشن. به جاش میگن که ما قلب تجارت بریتانیا رو باید هدف بگیریم. شکی نبود که دشمن اصلی بریتانیاست. قلب تجارت بریتانیا کجا بود اون موقع؟ آخر قرن 18 در هند بود. کمپانی هند شرقی، تاریخ هند. اون موقع گفتیم که چه اهمیتی داشت اون موقع هندوستان برای انگلیس. اینا هم گفتن اگه ما بخوایم ضربه به انگلیس بزنیم، راه راحت‌تر اینه که بریم در هند هدفشون بگیریم. هم بریم مثلا با اون تیپو سلطان که در هند با اینا داره میجنگه نزدیک بشیم، متحد بشیم، هم بریم از این طرف مصر رو مثلا بگیریم که تجارت با هند رو برای انگلیسی‌ها سخت‌تر کنیم. حالا میگیم مصر، ذهنمون نره کانال سوئز، هنوز کانال سوئزی نیست، ولی اسکندریه بالاخره هست و اونجا پایگاه تجاری مهمیه و اگه مثلا فرانسه بره اونجا رو بگیره میتونه پایگاه تجاری خیلی خوبی داشته باشه در مدیترانه. لشکر میکشه ناپلئون به شمال آفریقا، مناطقی که دست عثمانی رو شکست میده، مصر رو فتح میکنه. اینطوری نیست که البته مثلا هر جا دست بذاره راحت بگیره. مصر رو اولش فتح میکنه ولی بعد شکست‌های مقطعی داره. در همون نیل یک شکست بدی میخوره از نیروی دریایی انگلستان. انگلیسی‌ها هم نمیخوان مصر کامل بیفته دست دشمنشون، میفهمن که اینجا جای مهمی از دست بدن هند در خطر میفته. با تمام قوای دریاییشون برمیگردن ناپلئون رو در دریا همونجا شکست میدن. یعنی ناپلئون همش پیروز نمیشه، پیروز میشه و شکست میخوره. اما اون چیزی که باقی میمونه در ذهن‌ها از حمله ناپلئون به مصر، فتح قاهره است. فتح اسکندریه است. از جالبتر از قاهره برای من مثلا فتح اسکندریه است، چون اسکندریه خیلی جالبه دیگه. شهری که اسکندر مقدونی ساختش، از فاتحان بزرگ تاریخ، اسمش اسکندریه است دیگه، از جمله شهرهایی که به اسم اسکندر. بعد جولیوس سزار که رفت اونجا بعد از فتحش، رفت ادای احترام کرد به اسکندر. بعد از 20 قرن 21 قرن ناپلئون هم که فاتح جدید اروپا بود، رفت همون شهر رو گرفت و از قرار دنبال قبر اسکندر هم رفت. این کمپین مصر هم برای فرانسه و برای ناپلئون خیلی مهم شد. همین که به شامات و به خاورمیانه نزدیک کرد ناپلئون رو، فرانسه رو، موقعیت تجاری فرانسه رو قوی تر کرد و همین که برای خود ناپلئون در حالی که یک آشفتگی سیاسی دوباره در پاریس هست، ناپلئون داره یه جای خارج از دعوای سیاسی برای خودش سرمایه سیاسی جمع میکنه و این باعث میشه که هر وقت برمیگرده فرانسه، برمیگرده پاریس، دستش پرتر باشه، با دست قوی تری برگرده بشینه سر میز. در این حمله به مصر که حالا ما الان قصه نظامیشو گفتیم، ولی یه گروه بزرگی دانشمند و باستانشناس و هنرمند و اینا با ناپلئون رفتن به کشف مصر در جستجوی تمدن باستانی. از پی همین سفر و اکتشافات همین سفر مثلا روزتا استون پیدا شد، بعدن خط هیروگلیف رمزگشایی شد. اصلا رفتن ناپلئون به مصر در تاریخ علم و باستانشناسی و مثلا علم تاریخ و اینا هم لحظه مهمیه. خلاصه کمپین مصر رو فرانسوی نمیکنه ولی ناپلئون رو قهرمان فرانسوی ها میکنه. فرانسوی هایی که انقلاب کردن، اعلامیه حقوق بشر نوشتن، همه دنیا هم توجهش به اونا جلب شده، ولی الان نشستن وسط یک اقتصادی ورشکسته و درگیرن با فقر، بدبختی، بی‌ثباتی و امورشون هم افتاده است یه سری سیاستمداری که اصلا چنان به جون هم افتادن که امنیت جانی هم ندارن خودشون. دانتون رو داشتن گردن میزدن، میگفت 3 ماه دیگه همین گردنزن منو میگیرن، گردنشو میکنن زیر همین گیوتین و همینطور هم شد. جلوی چشم مردمی که از این عصر وحشت خسته بودن، گردن روبسپیر هم رفت زیر همون گیوتین. و بعد از اون بود که دیگه میانه‌روها این تندروها رو سرکوب کردن و سیاست رو کم کم گرفتن دستشون. در اون تقویم جمهوری فرانسه این ماه ترمیدوره،
پایان دوره وحشت در انقلاب فرانسه است. دوره ترمیدور بهش میگن. تا امروز هم اصطلاحی که بعضی وقتا میشنویم، دولت‌های تندرو انقلابی وقتی یه چرخشی به سمت میانه روی میکنن میگن ترمیدور داره اتفاق میفته. خروشچوف سخنرانی استالین زدایی که میکرد، بعضیا میگفتن که این ترمیدور انقلاب روسیه است مثلا. خلاصه عصر وحشت تمام میشه، تندروها میرن، میانه روها میان. میانه روهایی که میانه رو هستن که خب خوبه به نسبت، ولی بی ارزه هم هستن، کاری ازشون نمیاد. یه قانون اساسی میذارن، یک سیستم پیچیده دیرکتوری درست میکنن برای اداره کشور، 5 تا یا 10 تا اداره کننده داره. واقعا پیچیده است، یعنی اعدام کم شده، کشتار کم شده اینا، ولی عملا کشور اداره هم نمیتونه بشه. شرایط آدمو یاد چی میندازه وقتی اینطوری میشه؟ شرایطی که کاری از پیش نمیره، یا آدمو یاد میندازه که یک کسی الان با یه دست قدرتمندی میاد و مردم هم دنبال یک کسی هستن که بتونه کاری رو از پیش ببره دیگه. همین اتفاق میفته. ناپلئونی که از مصر برگشته و محبوبم هست و قهرمان هم هست، کودتا میکنه، یا دقیق ترش اینه میپیونده به کودتایی که یک عده‌ای دارن میکنن، کودتای 18 برومر. 2 تا از این دیرکتورها فکر میکنن که دارن استفاده میکنن از ناپلئون، اون محبوب از محبوبیتون استفاده میکنن خودشون قدرت بگیرن، ولی ناپلئون نه تنها ابزار دست اینا نمیشه، کلا میاد بساط رژیم اینها رو جمع میکنه. یعنی ناپلئون کودتاگر کودتا در کودتا میکنه به کمک خیلی مؤثر برادرش البته، و یک دولت موقتی درست میکنه که میگه که از این به بعد سیستم اینه، توش 3 تا کنسول داریم که خودم هم یکیشونم، و فرانسه رو با 3 تا کنسول اداره میکنن. یک قانون اساسی جدید میارن، قدرت رو متمرکز میکنن کم کم بیشتر حالا دست کنسول اول، که اون کنسول اول هم کسی نیست به جز خود کودتاگرش. یک رأیگیری هم میکنن، یک مشروعیت مردمی هم پیدا میکنه رژیم جدید، اعلام میکنن 99% رأی دهنده ها با این قانون اساسی موافقن. ایناش مهم نیست، عدد زیر سوال، از همون موقع هم زیر سوال بود، اعتبارش، تعداد شرکت کننده هاش همش سوال برانگیزه و احتمالاً هم بخش قابل توجهش احتمال خیلی زیاد ساختگیه، ولی به هر حال موفق میشن قانون اساسی رو عوض بکنه، از اون سیستم 5 تا دیرکتوری بشه 3 تا کنسول اولم خودش سال 1802 به عنوان کنسول مادام العمر در واقع به طور خیلی غیر مستقیم خودش رو منصوب میکنه و 2 سال به عنوان کنسول اول بر فرانسه حکومت میکنه. همه اینه که داریم میگیم مال قبل از اینه که ناپلئون امپراتور فرانسه بشه ها. اون 2 سال بعدش میاد، ولی تو این 2 سال تا برسه به جایی که تعارفو بذاره کنار بشه امپراتور، کارهای بسیار مهمی میکنه، کارهای خیلی مهمی میکنه. چند تا از این کارها رو هم بریم ببینیم، چون با ایناست که ناپلئون میشه. تا اینجا داشت سرمایه سیاسی جمع میکرد که باهاش آمد قدرت رو گرفت، حالا که قدرت رو گرفت ببینیم چه کار کرد. قبلش ولی یک نگاهی بکنیم به دنیای زمان ناپلئون. زوم اوت کردن همیشه مهمه به نظرم، همیشه جالبه وقتی درباره یکی مثل ناپلئون حرف میزنیم که برای دنیا نقشه داشت و برنامه داشت، خیلی ضروری تر هم هست. در چه دنیایی هستی؟ ظهور ناپلئون آخر قرن 18، سالای 1700 یعنی دارن تمام میشن. قرن 18 سرعت تحولاتش مثل قرن 19 و قرن 20 نیست از نظر سیاسی. البته در دنیای اندیشه انقلابی اتفاق افتاده، اندیشه های جدید آمدن، عصر روشنگری شده، انلایتنمنت شده، دوره ما آدما میتونیم خودمون فکر کنیم، با عقلمون میتونیم برای دنیا یک توضیحی پیدا کنیم، لازم نیست نگاهمون همش به جای دیگه باشه. عصر خرد، پرسش، پیشرفت، اینا همه در اون سالها برجسته است. از نظر سیاسی چی؟ از نظر سیاسی در اروپا هستیم که دولت‌های پادشاهی با قدرت مرکزی قوی داره، یعنی حتی اونایشون که دل دادن به ایده های روشنگری یه قدرتی میخوان که اون ایده ها رو پیاده کنن در نظام های فئودالی که حالا کلی اشراف و اعیان قدرتمند هستن و این حرفا. اینا میخوان قدرت مرکزی خودشون، قدرت دولت خودشون رو قوی تر کنن، قدرتشو بیشتر کنن که بتونن اون ایده های روشنگری رو پیاده کنن، حتی اوناشون که میخوان پیاده بکنن. و حواسمون هم باشه وقتی میگیم عصر روشنگری نه اینکه همه مردم دنبال اینا بودن، یک گروه کوچکی از روشنفکرا هستن که روشنفکرا خودشون یک گروه کوچکی از باسوادا هستن که باسوادا خودشون یک گروه خیلی کوچیکی از جمعیت اروپا هستن. این یک جنبش فکری نیست که همه مردم درگیرش باشن. مردم از نظر فکری خیلی
خیلی جاشون فرقی با قرنهای قبل و همون سیستم 1000 ساله فئودالی و اینها نکرده، ولی خلاصه در سطح قدرت اثر داشته. اتفاق مهم دیگه انقلاب آمریکاست. یک کمی قبل از انقلاب فرانسه انقلاب آمریکا هم پیروز شده. انقلابیون آمریکا رو همین فرانسوی‌ها خیلی هم بهش کمک کردن، پشتیبانی مالی کردن، پشتیبانی نظامی کردن، یعنی با کمک فرانسوی‌ها آمریکایی‌ها تونستن کشور بشن و حالا فرانسه با همون بریتانیایی در جنگی که آمریکایی‌ها هم داشتن باهاش می‌جنگیدن و بریتانیا حتی برای اینکه پیچیده‌تر بشه رفته کنار اون پادشاهی فرانسه ایستاده که انقلاب فرانسه پیروز نشه. در نتیجه دولت جدید آمریکا موقعیت سختی داره. وقتی انقلاب فرانسه شروع میشه، جورج واشنگتن رئیس جمهور آمریکاست. از اون موقع تا وقتی که ناپلئون میشه امپراتور، دوره‌ای که آمریکا تاریخ خودش رو پیدا میکنه که ما چه جور حکومتی میخوایم داشته باشیم، چه جور اقتصادی، رابطمون با اروپا چه شکلی میخواد باشه. ما حالا جامون رو در این دنیا میخوایم پیدا کنیم، با نگاه به گذشته تنظیم کنیم ببینیم کی کمکمون کرده، یا با نگاه به آینده تنظیم کنیم ببینیم بعداً با کی میخوایم باشیم. اینا هر کدوم یه مسیر داشت. اینا اگه می‌خواستن به گذشته نگاه کنن، خیلی ساده و سطحیشو بگم اونطوری که مثلا من خیلی راحت میفهمم، به گذشته می‌خواستن نگاه کنن باید وای می‌سادن کنار فرانسه. ولی یک گروهی توشون بحث می‌کردن که نه، ما باید نگاه کنیم، ما می‌خوایم کشور تجاری بسازیم، صنعتی بشیم و در تجارت می‌خوایم با انگلیس رابطه داشته باشیم. مدلمون می‌خواد اون مدل باشه. پس اون چیزی که قبلا بوده و قبلا کی به ما کمک کرده و اینا داستان گذشته است. ما برای فردا باید بریم کنار انگلیس. توی ویدیوهای پلیلیست آمریکا، تاریخ آمریکا، یه خورده بیشتر درباره اینا صحبت کردیم. تو این دوره هم واشنگتن که در قدرته، هم دوره‌ای که آدامز در قدرته، اینا بیشتر متمایل به انگلیس هستن. هم دوره‌ای که توماس جفرسون که خیلی نزدیک و همدل با انقلاب فرانسه در قدرته، این معادله هی جابجا میشه، این بحثا هی مطرح میشه در آمریکا. فرانسوی‌ها اعلامیه حقوق بشر و شهروندی که می‌نویسن و پایه همین اعلامیه جهانی حقوق بشره که امروز سند سازمان ملله، این خیلی تحت تاثیر اون اعلامیه استقلال آمریکاست. رد فکرهای جفرسون در هر دو اینها خیلی برجسته است و بر همین این بحث خیلی داغی موقع جنگ‌های انقلابی فرانسه در آمریکا که ما این همه اهدافمون و آرمان‌هامون نزدیک به انقلابیون فرانسه، بریم در برابر انگلستان استعمارگر کمکشون بکنیم یا نکنیم، بی‌طرف بمونیم. خیلی جالبه که زور طرفداران بی‌طرفی میچربه به امثال جفرسون و طرفداران ایده های اتحاد به فرانسه و آمریکا بی‌طرف میمونه که عملاً بی‌طرف موندنش یعنی که در کنار انقلابیون فرانسه نمیره، یعنی در کنار انگلیسی ها میمونه. و باز جالبتر این که این وضعیت بعداً در زمان خود جفرسون هم که رئیس جمهور میشه ادامه پیدا میکنه. این ولی خلاصه وضعیت آمریکاست. توی اروپا چی؟ در انگلستان جورج سوم پادشاه مستعمراتی رو از دست داده، از جمله آمریکا مهمترینش. از اون ور ولی مثلا ایرلند جزء امپراتوریش شده. ناپلئون هم بیشتر از همه در واقع جلوی همین انگلیس در آمده. دشمن اصلیش اونه که البته خب دستش هم بهش نمیرسه دیگه. در قاره مستقیم فعلا درگیر نشده با انگلیس. گفتیم یه تلاشی میخواست بکنه، بعد دید که زورش به نیروی دریایی انگلیس نمیرسه که خیلی قویه. سعی داره میکنه که جاهای دیگه دنیا ببینه چطوری میتونه بهش ضربه بزنه، چون امپراتوری انگلستان خیلی هم اون موقع گسترده است. اطراف فرانسه دیگه چه خبر؟ اسپانیاست که از روزهای اوج قدرتش فاصله داره. این طرف ایتالیاست که ایتالیا هنوز متحد نیست، با یک سری پادشاهی‌هایی طرفیم یا حکومت‌های محلی طرفیم. پادشاهی حالا بعضی‌هاش هم جمهوری اینا، ولی حکومت‌های محلی طرفیم که در شمال ثروتمندترن، در جنوب فقیرترن. پاپ‌ها اون وسط حکومت دارن میکنن. دونه دونه اینا حالا ناپلئون باشون کار داره، بهشون بعداً برمیگردیم. بالاشون اتریش هست، اتریش هابسبورگ. اینا هم از روزهای اوجشون فاصله دارن. اینا بعد از 500 سال حکومت کردن سر پا هستن، ولی دیگه اون پرشور گذشته رو ندارن. مخصوصا اینا یه دیپلمات اعجوبه‌ای دارن به نام مترنیخ. یک کمی تو ویدیو کنفرانس وین دربارش گفتیم. اینم از سیاستمدارهای بسیار مؤثر قرن 19 اروپاست. بدنام و بین بعضی‌ها هم خب خیلی خوشنام نه، ولی خیلی مهم. اینطوری حداقل. اونجا البته امپراتوری مقدس روم هم هست، میدونیم دیگه. هابسبورگیا تو اونم بودن، ولی خب اونم امپراتوری حساب نمیشد. خیلی روزگاری از وین اینا حاکم نصف اروپا بودن، ولی الان دیگه ضعیف شده بودن و
حکومت یکپارچه مرکزی نبودن همچنان، ولی خب آلمان و بخش‌هایی از ایتالیا و غرب و مرکز اروپا و اینا یه جورایی در حکومت اینها بود. منتها دیگه این قرن‌های آخر اینا نه امپراتوری بودن، نه مقدس بودن، نه ربطی به روم داشتن، همونطوری که بارها از قول ولتر گفتیم. ولی خلاصه اونا هم بودن، بساط اونا رو هم بعداً می‌بینیم که ناپلئون برچید. این خلاصه وضعیت اروپاست. این طرف دنیا سمت ما چه خبره؟ مسلمان‌ها یه خود رابطه‌شون با ناپلئون رابطه پیچیده‌ایه. هم سلطان سلیم سوم عثمانی، هم بعداً ایران قاجاری. سلطان سلیم عثمانی که گفتیم تو مصر مجبور میشه با ناپلئون بجنگه. منتها ناپلئون خب جنگش واقعا خیلی با عثمانی نیست که مسئلهش تو مصر بیشتر از عثمانیات محدود کردن دسترسی انگلستان به شرق. ولی از اون طرف چون عثمانی با روسیه هم جنگ داره، بعدش سعی میکنه که ناپلئون با عثمانی علیه روسیه متحد بشه که این متحد هم میشن، منتها اقدام نظامی مشترک قابل ملاحظه‌ای با هم نمیکنن علیه روسیه. ولی خلاصه رابطهشون یه خود رابطه پیچیده‌ایه. در ایران هم زمان انقلاب فرانسه کریم خان زند حاکمه. ناآرامی‌های بعد از انقلاب و عصر وحشت و اینا در فرانسه که هست، تو ایران هم میخوره به جنگ داخلی و که از نهایتاً هم از توش قاجاریه در میاد بیرون. آقا محمد خان میاد و شاه میشه و ایران وارد دوره قاجاری میشه. قرن 19 ایران در واقع قرن قاجاری ایران اینطوری شروع میشه. حالا به داستان ایران قاجاری و ناپلئون هم بعداً برمیگردیم. زمان امپراتور شدن ناپلئون زمان فتحعلی شاه دیگه. حالا این چیزایی که تا اینجا گفتیم درباره این بود که ناپلئون در چه جنگ‌هایی شرکت کرد و اینا، بدون اینکه حالا تو هیچ کدوم از جزئیاتش بریم. ولی ناپلئون فقط ژنرال نبود. دوره ناپلئون فقط به فتوحات و جنگ و اینها نگذشت. اصلا یکی از دلایلی که اینقدر دربارش حرف زده میشه همینه احتمالاً که اثرش خیلی بیش از فتوحات سرزمینی و تغییر نقشه‌ای بود که خیلی هاشم بعد از شکست خوردن نهاییش برگشتن سر جای قبلشون. چون ناپلئون خیلی نقشه اروپا رو عوض کرد. نقشه فرانسه از این تبدیل شد به این. منتها بعد که شکست خورد نشستن توافق کردن که چند تا کنترل زد بزنن، تا کجا آندو بزنن، برن عقب و همین کارم کردن. رو نقشه انگار اصلا نه ناپلئونی آمده نه ناپلئونی رفته. ولی داستان ناپلئون فقط این نیست. ناپلئون وقتی به قدرت رسید به عنوان کنسول اول و سیستم جدیدی رو در اروپا تثبیت کرد، سرش گرم کارهای داخلی شد، کارهایی کرد، اتفاقاتی افتاد در فرانسه که اتفاقاً عمدتاً براش خوشنامی آورد. از جمله یک سری اصلاحات مهمی در نظام مالیاتی و نظام بانکی. ناپلئون همون اول که به قدرت رسید بلافاصله بانک مرکزی درست کرد در فرانسه در 1800. وضع اقتصادی فرانسه رو یادمونه در سالهای بعد از انقلاب گفتیم چی بود دیگه. وقتی ناپلئون به قدرت رسید فراتر از داغون بود. یکی از اولین ابرتورم‌های ثبت شده تاریخ، یکی از اون تجربه‌های بشر مدرنه که باعث شد که دیگه سیاستگزار عاقل تا همیشه مثل چی بترسه از تورم. به خاطر همون وضعیتی که اون موقع اتفاق افتاده بود، چنان بلایی سر جامعه آمده بود که اصلاً دیگه مسئله اقتصادی نبود. تورم موقع مسئله اقتصادی شروع شده بود، ولی شده بود مسئله اجتماعی، مسئله اخلاقی و واقعاً هم همین شد که سیاستگزارها و سیاستمدارهای عاقل ترسیدن واقعا از تورم. بعدش دیدن چه میکنه با جامعه. برآوردا از تورم اون موقع فرانسه چند هزار درصدیه، قیمتا چند هزار برابر شده بودن، پول بسیار بسیار کم ارزش شده بود، قیمتا وحشتناک شده بود. برای همینم تورم شده بود مشکل اخلاقی، بنیان جامعه رو داشت تهدید میکرد. داستان عجیب و واقعا ترسناک. من توی این اپیزود پادکست دغدغه ایران شنیدمش، حتما پیشنهاد میکنم که گوشش بدید، یعنی حداقل این اپیزود رو گوش بدید. یکی از بزرگترین بحران‌های اقتصادی تاریخ و شاید همه اشکالات و گرفتاریایی که با ناپلئون برای فرانسه و برای اروپا و اینا پیش آمد، هزینه‌ای بود که برای حل چنین بحرانی دادن. چون از اون وضعیت درآوردن کشور کار کس دیگری نبود و کسی که اون قدرت رو داشته باشه خب خیلی قدرت داره دیگه، خیلی میتونه که تبعات داشته باشه. اون همه قدرت دست یک آدمی جمع شدن. خلاصه اصلاحات اقتصادی ناپلئون و اصلاحات نظام مالیش از کارهای بسیار مهمی بود که وقتی به قدرت رسید کرد. سال 1801 در پلیس و در دادگستری و سیستم حقوقی اصلاحات اساسی کرد. یه توافقی کرد با پاپ‌ها در واتیکان
که اون یه نقطه مهمی شد. حالا بجز توافقات سرزمینی و تقسیمات ارضی و اینها، درباره آزادی مذهبی در فرانسه. یعنی پذیرفتن که اکثریت فرانسوی‌ها کاتولیکن. حالا آزادی‌های مذهبی باید باشه، ولی مدارای مذهبی باید باشه، ولی چون بعد از انقلاب فرانسه به خاطر تأثیر فیلسوفای ضد مذهبی عصر روشنگری و به خاطر خشم انقلابیون از اینکه کلیسای کاتولیک همراه بود با رژیم سلطنتی و لویی 16 و اینها، خیلی سخت با مذهب برخورد می‌کردن. کلیسا رو حمله کردن، خیلی خراب کردن، تزیینات توی کلیسا رو صدمه زدن، اموالش رو به سرقت بردن. یه دوره‌ای شروع شد معروف به دوره مسیحیت زدایی، دی کریستیانیزیشن. راهبه‌ها رو، کشیش‌ها رو، اسقف‌ها رو، اینا رو آزار و اذیت می‌کردن، کشته می‌شدن. حتی 30,000 کشیش بعد از انقلاب در 10 سال بعد از انقلاب میگن مجبور شدن از فرانسه برن، چند صد تاشون اعدام شدن. ناپلئون خودش در یک خانواده کاتولیکی به دنیا آمده بود، غسل تعمید داده شده بود و اینها. وقتی کنسول اول فرانسه شد، حالا یا اون میراث کاتولیک خانوادگی که داشت باعث شد جلوی این عدم مدارا رو بگیره، چون برعکس قرون وسطا، شاید برعکس بیشتر تاریخ، عدم مدارای بیدین ها بود در مقابل دیندارها. یا به خاطر اون پیشینه خانوادگیش بود، شاید هم به خاطر این بود که این نهاد مذهب بخش زیادی از قدرتش رو از دست داده بود در جامعه. درسته، ولی جامعه همچنان مذهب داشت، مذهبی بود، به خاطر اینکه وقتی مجلس شورای ملی تصویب کرد که مثلا زمینای کشیشا رو بگیرن، مردم یه شورشی کردن، مخالفت کردن. برای همینم شاید میگن که رفت ناپلئون و توافق کرد و پاپ‌ها، نهاد کلیسا خلاصه برگشت به فرانسه با قدرتی محدودتر تحت نظارت قدرت سیاسی، ولی دیگه اون برخورد افراطی که انقلابیون کرده بودن یه خورده عقب گرد شد ازش. تقویم جمهوری رو گفتیم انقلابیون اختراع کرده بودن، به جای هفته دهه داشت و مبدأش تاریخ پیروزی انقلاب فرانسه بود و اینا رو گذاشت کنار، تقویم و برگردون به همون تقویم مسیحی گریگوری. دیگه چه کارایی میکنه تو این دوره ناپلئون؟ قبل از اینکه بریم به فتوحات نظامیش برسیم، سیستم آموزشی رو استاندارد میکنن، سیستم آموزشی یکپارچه مرکزی میارن با طرح درس استاندارد که برای اون موقع تازه است. مقام کنسولی خودش رو مادام العمر میکنه، تثبیت میکنه قدرت سیاسیشو، حالا باز با یک رفراندومی که چندان معتبر هم نیست. قوانین تجاری میذارن که کارهای بیزنس و کسب و کار و اینا دیگه با حقوق مدنی رگولیت نشه. لوئیزیانا رو میفروشن به آمریکای جفرسون. لوئیزیانا مستعمره فرانسه بود در آمریکا، ولی نگاه میکنم اینا عملاً حاکمیت مؤثری روش نمیتونن بکنن، بیشتر هزینه است تا اینکه درآمد و قدرتی باشه. میگه که ما اصل کارمون اینجا با انگلیسه، باید تا میتونیم خودمون رو برای رویارویی با انگلیس قوی نگه داریم، پولشو اینجا لازم داریم، آمریکا هم حاضر 15 میلیون دلار بابتش بده، پولو بگیریم، لوئیزیانا رو بدیم بره. یه کار بسیار مهم و ماندگار دیگری میکنه، ناپولئونیک کد. اون رو میاره. وقتی میگیم ناپلئون آمد بعضی از ایده های انقلاب رو عملی کرد، از جمله داریم درباره همین صحبت میکنیم. انقلاب فرانسه یکی از شعارهای مهمش آزادی بود و آزادی سرنوشت جالبی نداره در دوره ناپلئون، ولی برابری هم از شعاراش بود و برابری واقعا وضعش خیلی بد نبود. جدا از اون نظام اقتصادی که باعث شده بود حالا فقیرترین ها یه مقدار وضع زندگیشون بهتر بشه، به لحاظ حقوقی هم ناپلئون تغییر مهمی درست کرد. قبل از انقلاب که اساساً برابری به رسمیت شناخته نمیشد، کسی هم انتظار نداشت اشراف بیان حقوقشون رو با مردم عادی بخوان مساوی ببینن. انقلاب اومده بود که این حقوق اشرافی از بین بره و مثلا همه در حداقل در برابر قانون با هم مساوی باشن. منتها اتفاقی که افتاده بود که طبق یک قانون اجباری انگار همه مثلا باید به همدیگه میگفتن همشهری، ولی اصول و قوانین فراگیری نبود که همه بدونن که مثلا بر مبنای چه قانونی میخواد دربارشون قضاوت بشه. هر دادگاهی واسه خودش چه قوانینی داشت، این قوانین خیلی وقتا با هم در تضاد بودن. 42 تا مجموعه قانونی جدا جدا تو فرانسه بود و بعد از طرف دیگه وقتی مجموعه قضایی اینقدر غیر منسجمه، حکم دادن و قضاوت کردن و اینا میشه تابع ترجیحات فردی و عقاید سیاسی قاضی ها و یا قانونگذارای محلی. امروز تندروها قدرت دارن، به اشاره روبسپیر گردن دانتون رو میزنن. فردا که مخالفان ژاکوبن ها قدرت رو میگرفتن، گردن همون روبسپیر رو با حکم دادگاه دوباره میزنن، با همون قانون میزدن. برای همینم هر کی به قدرت میرسید میتونست گردن اون یکی رو بزنه.
ناپلئون که آمد خب خیلی از مقامات انتخابی رو از بین برد، دادگاه‌ها رو کنترل کرد، قدرت رو تو پاریس جمع کرد، اختیارات مقامات محلی رو گرفت، اجازه مخالفت سیاسی نداد و خیلی از آزادی‌ها رو از بین برد. ولی یه کار خیلی مهم و ماندگاری کرد برای تثبیت حقوق عمومی که هنوز به اسمش مونده، مجموعه قوانین ناپلئون، ناپولیونیک کد، پایه مجموعه قوانین مدنی فرانسه و خیلی از قانون‌های مدنی مکتوب در دنیا همین قوانین ناپلئونه. مبناش هم قوانین حقوقی رومی ژرمنی بود نسبت به رویه‌های قضایی که اون موقع در فرانسه بود یا جاهای دیگر اروپا بود، خیلی پیشرو بود. در بعضی از جنبه‌ها خیلی پیشرو بود، انقدری که حتی امروز هم فرانسوی‌ها تغییرات زیادی انگار توش ندادن. یعنی در قرن 21 هنوز دادگاه عالی فرانسه برای موضوع جدیدی که پیش میاد فقط تفسیر جدید میکنن ازش. یکی از مهمترین اصولش این بود که مثلا هیچ قانونی رو نمیشه علیه هیچ شهروندی استفاده کرد مگر اینکه قبلا تصویب شده باشه و منتشر شده باشه. قانون عطف به ماسبق نمیشه. کسی رو به جرمی که قبلا در قانون مشخص نشده نمیشه محاکمه کرد. برای اولین بار در این قوانین مدنی همه مردان سفید پوست با هم قانوناً برابر شدن. حالا سیاها نبودن توش، زنها شامل این برابری نمی شدن، ولی اصل برابری از آرمان‌های انقلاب فرانسه بود. از اینجا شروع شد در قوانین مدنی یه بازتاب نصف نیمه‌ای پیدا کردن. خیلی اتفاق مهمی هم هست. یا اتفاق مهمی دیگه این که ازدواج یک موضوع مدنی شد. ازدواج تا اون موقع موضوع مذهبی بود. کلیسا بود که حقوق و مسئولیت‌های زن و شوهر رو نسبت به هم تعیین می‌کرد. منتها وقتی موضوع مدنی شد، حالا حق طلاق هم که در مذهب کاتولیک اصلا وجود نداشت دیگه راحت به آدما داده میشد. این هم مثلا رد پاشو الان میبینیم دیگه. اینکه یک زوجی با هم دیگه ازدواج کرده باشن یا نکرده باشن در خیلی از جاهای دنیا اینا به خودشون مربوطه، ولی از نظر حقوق قانونی که از ازدواج ناشی میشه، این برای اینکه اون حقوق داشته باشن باید ثبت مدنی شده باشه. خلاص قوانینش پیشرفت بزرگی بود رو به جلو، ولی خب کمبودهایی هم داشت از نگاه امروز. یکیش این که اساساً مردونه بود و دو این که و اونم خیلی مهمه اینه که نهاد بردگی رو پذیرفت. نه تنها پذیرفت، در واقع ناپلئون در 1802 بردگی رو که بعد از انقلاب برچیده شده بود دوباره برقرار کرد. اونم باز داستان داره که چرا این کارو کرد. نیروی کار احتیاج داشت، ولی به هر حال این کارو کرد و با این مجموعه قوانین تثبیتش هم کرد. ولی چون مبنا رو گذاشته بودن که با شهروندا باید برخورد قانونی برابر بشه، بعدن که پذیرفته شد که زنا هم نژادهای دیگه هم با مردای سفید پوست برابرن، این وضعیت شامل حال اونها هم شد. بعد در حالی که حالا این برنامه‌های مهم اصلاحات اقتصادی و حقوقی و سیاسی و مالی و اینها در جریانه، قدرتش هم حالا تثبیت شده، مادام العمر هم هست، ناپلئون در 1804 اعلام امپراتوری کرد. اینا خیلی کارهای تاریخی و مهم و عمدتاً مثبتی هستند که ناپلئون تو این دوره تا قبل از امپراتور شدن انجام داد. ولی ما از ناپلئون معمولاً اینا رو نمیشنویم. تصویر ما از ناپلئون بیشتر تصویر ناپلئون در میدان جنگه و درست هم هست. اصلا یک اهمیت همه این دستاوردهای داخلی اینه که خیلیاش مال زمانیه که ناپلئون اساساً در حال جنگه. واقعاً یه خورده فکر کردن به این که همه این حرفا ظرف این چند سالی اتفاق افتاده که حکومت این آدمی که داره این کارا رو میکنه در حال جنگ هم هست، اونم نه هر جنگی، جنگ‌های ناپلئونی که حالا الان میبینیم توش چه کار داره میکنه، واقعاً حیرت انگیزه. بریم درباره این جنگ‌ها هم صحبت کنیم. مجموعه جنگ‌های ناپلئونی اینا واقعا یک دوره خیلی مهمی هستند از تاریخ فرانسه و تاریخ اروپا. برگردیم رو تایملاین دوباره ببینیم. 1799 ناپلئون از مصر برگشت، کودتای 18 برومر، ناپلئون خودشو کرد کنسول اول فرانسه و اولین کار خارجی که کرد این بود که دوباره لشکر کشید به ایتالیا، چون وقتی برگشته بود پاریس مشغول سیاست داخلی شده بود، اتریشی‌ها دوباره رفته بودن تو. کارهای نظامی که ناپلئون در این دوره میکنه در چشم بسیاری تبدیلش میکنه به نابغه نظامی. همین حملش به ایتالیا بسیار حمله تاریخیه، برای اینکه اتریشی‌ها رو میخواست غافلگیر بکنه. خودش و یک بخش بزرگی از سپاهش از وسط آلپ برف گرفته
رد شدن که از کوتاه‌ترین مسیر خودشون رو برسونن به شمال ایتالیا. از آلپی که کسی فکرشو نمی‌کرد که اینطوری بشه حمله کرد. مسیر مهم و تاریخی الان بین سوئیس و ایتالیا و خیلی هم اتفاق مهمیه. ناپلئون با پیاده روی بدون توپخانه سنگین، ناپلئون تخصصش، نقطه قوتش همون توپخانهش بود، ولی اینجا توپخانهش همراهش نداره. با پیاده روی، یعنی با خر و قاطر و از گذرگاه‌های تنگ و کوهستانی آلپ 5 روز تو راه 22,000 بطری شراب خوردن تو اون سرما و خودشون رسوندن. اتریشی‌ها رو این طرف غافلگیر کردن، در جنگ بسیار سختی شکست دادن و این افسانه قابلیت‌های نظامی خودش رو ناپلئون اینجا هم اسرارآمیزتر میکنه در این نبرد، در این جنگ، و هم ترسناکتر. حرکتش شاهکاره، بعدا خیلی رومانتیسایز هم میشه، نقاشی هم ازش میکشن. جالبم هست اون موقعی که دوران اوج محبوبیت و قدرت ناپلئون بود اینطوری میکشیدن تصویرشو، در حال عبور از آلپ، سوار بر اسب، با شکوه، تنها، در اوج. بعد 50 سال بعدش که ورق برگشت، که ناپلئون شکست خورد، در تبعید تنها مرد، همون صحنه رو اینطوری نقاشی کشیدن. دیگه نه خبری از اسب هست، نه خبری از شکوه هست، نه خبری از اوج هست، هیچ. سوار قاطری خموده و خسته داره میره. احتمالاً هم این از واقعیت، این دومی به واقعیت نزدیک‌تره. خلاصه ولی اتریش رو شکست میده، از ایتالیا میفرسته بیرون. هم آوازه نبوغ و شکست ناپذیریش بلند میشه، هم خودش روحیه میگیره و مردمش و سپاهش و بعد پا میشن میرن سراغ پروس. پروس قدرت تازه آلمانی اروپاست. اتریش قدرت آلمانی قدیمی اروپاست، پروس قدرت آلمانی جدید اروپاست. میره اونا رو هم شکست میده، با اینکه نفراتش هم از اونها کمتره. میره برلین رو هم میگیره، کلی از پروس رو میگیره، یعنی فرانسه رو در اروپای مرکزی حالا بزرگتر هم میکنه. بعد میره سراغ روسیه، میره تو منطقه‌ای که اون موقع شرق پروس بود الان در روسیه حساب میشه. میره با روس‌ها درگیر میشه، میره اونها رو هم هول میده عقب، با تلفات سنگینی روس‌ها رو هم هول میده عقب، میشونتشون پای میز مذاکره. و دیگه اینجا جایی که روسیه و پروس اینا همه قدرت ناپلئون رو در اروپا میپذیرن، سیستم قاره‌ای ناپلئون رو میپذیرن. یعنی چی؟ یعنی میپیوندن به فرانسه در مبارزش با انگلیس، که مبارزش الان مبارزه نظامی نیست، مبارزه اقتصادیه، تحریم کالاهای انگلیسیه. میخواد قدرت فرانسه رو در اروپا اینطوری تثبیت کنه که کالای انگلیسی نتونه بیاد توی اروپا، به جاش کالای فرانسوی بیاد. در واقع ناپلئون داره اینطوری صحنه سیاسی اروپا رو عوض میکنه. واسه همینم خودش رو جانشین لویی 16 هم نمیبینه، خودش رو جانشین شارلمانی میبینه، جانشین کارل بزرگ میبینه، حاکم همه اروپا میبینه. در 1802 با انگلستان هم یک پیمان صلحی امضا میکنه که دیگه جنگ بسه، این دیگه پایان جنگ‌های انقلاب فرانسه است. انگلیس هم آمده دیگه جمهوری فرانسه رو رسما پذیرفته، اون تحریم‌های سخت هم در مقابل برداشته میشه، دوباره میتونن انگلیسی‌ها با اروپا تجارت بکنن. البته توافقات همه گوشه‌های دنیا رو واقعا در بر میگیره، از آفریقای جنوبی تا آمریکا، تا ترینیداد، تا ناپل، تا واتیکان، تا جبل الطارق، همه اینا توی این توافق هست. تکلیف دنیا رو داره روشن میکنه. ناپلئون و انگلیس دارن تکلیف دنیا رو بین خودشون روشن میکنن و جنگ‌های انقلاب اینطوری تموم میشه. یک در واقع چند سری جنگه، به اینا میگن French Revolutionary Wars، و یه صلحی میاره که البته صلح کوتاه مدتیه. بعد از این جنگ‌های ناپلئونی شروع میشه و یک بار دیگه ناپلئون در برابر قدرت‌های اروپایی قرار میگیره. ولی تا اینجاش دیدیم چه اتفاقی افتاد دیگه. خیلی داستان جالبیه. ناپلئون رو دیدیم که وسط قرن 18 وسط دریای مدیترانه به دنیا اومد، در جایی که فرانسه نبود. 9 سالش بود رفت فرانسه، بعد رفت مدرسه نظام. 1785 مدرسهش تمام شد، رفت ارتش پادشاه فرانسه. 4 سال بعد انقلاب شد در فرانسه، تا 4 سال بعد از انقلاب در حاشیه بود. بعد در بازپسگیری تولون برای انقلابیون نقش کلیدی بازی کرد، اومد تو بازی. از سال 95 آدم مهمی شد در سطح ملی. قیام سلطنت طلبها رو در پاریس سرکوب کرد، ستاره بختش دیگه خیلی درخشان شد، فرمانده ارتش شد و از 1 سال بعد جنگ‌های
شروع کرد در مرزهای جنوب شرقی فرانسه با ایتالیایی‌ها و اتریشی‌ها و بعداً به سمت مصر و اینها و دیگه افتاد تو مسیر شهرت و اهمیت و قدرت و محبوبیت و دیگه برو بالا که رفتی. در 1799 هم پیوست به گروهی که داشتن علیه دولت انقلابی توطئه میکردن، کودتا میکردن علیه دولتی که 4 سال پیش خودش نجاتش داده بود از سرنگونی. اون دولت رو انداختن و بعدش ناپلئون 30 ساله در میان تعجب همین همدستانش در کودتا قدرت محبوبیت اجتماعی و قدرت نظامی خودش رو تبدیل کرد به قدرت سیاسی و خودش رو کرد کنسول اول فرانسه و در واقع و در عمل دیکتاتور فرانسه. بعد از یک دوره حکومت‌های انقلابی فرانسه داره برمیگرده به حکومت اقتدارگرا، این بار با ناپلئون. 5 سالی تقریبا در این مقام بود. تو این 5 سال در داخل ثبات آورد، اصلاحات مهم و ماندگاری انجام داد در اقتصاد، در نظام آموزشی، در سیستم حقوقی، مسائل اجتماعی، مذهبی، پروژه‌های زیرساختی بسیار مهم. اینو خیلی نگفتیم: راهسازی، پل، کانال، آبراه‌های جدید، توسعه بندرها، اسکله‌ها، پروژه‌های زیادی که واقعا هم در قوی‌تر شدن فرانسه نقش داشتن، هم در چسبندگی ملی فرانسوی ها، در شکلگیری دولت مدرن فرانسه، ملت سازی فرانسوی هم مهم بودن و به نظر عملی هم واقعا فرانسه رو زیباتر کردن، مثلا پاریس رو خیلی قشنگتر کردن. این کارا رو در داخل کرد. در خارج از مرزها هم پیروزی نظامی پشت هم قلمرو فرانسه رو بزرگ کرد و در نهایتش با بریتانیا هم صلح کرد، هم در قاره هم در مستعمرات، و یک تغییراتی داد باز به نفع پایدار کردن شرایط سیاسی و اقتصادی فرانسه. اینطوری بود که ناپلئون شرایط رو کم کم آماده دید که در 1804 مقام خودش رو یک پله دیگه هم ارتقا بده به مقام امپراتوری مردمان فرانسوی، The Emperor of the French.